بعد از انتخابات اوباما دوباره اینها با ما رابطه کردن و از طریق همون شخصی که من اسم بردم، از طریق اون رابطه کردن اومدن در شهر کویته پاکستان و با من ملاقات کرد، با ما ملاقات کردن فکر کنم بعد از این همون درگیری که با ما بود در 17 اسفند نزدیک زاهدان در اونجا، بعد از اون قضیه بود. من در شهر کویته پاکستان بودم که همون سعدی اومد و ملاقات کرد و گفت که اونا گفتن که ما میخوایم ملاقات بکنیم. من گفتم ما همینطور گفتم ما وقتی هم برای ملاقات نداریم و در صورتی ملاقات میکنیم که اونا قول بدن که با ما کمک بکنن، اگر کمکی نمیکنن ملاقاتی هم در کار نیست، شما با ما همکاری بکنید، ما هرچی مشکلات شما باشه این افراد از زندان آزاد میکنیم، به شما امکانات مالی در اختیارتون میذاریم و امکانات نظامی، اسلحه، مهمات ما برای شما تهیه میکنیم و در اختیارتون میذاریم و پایگاهی هم به شما میدیم در هر جای افغانستان که شما بخواید در مرزهای ایران. اینها رابطه کرده بودن که ما میخواییم با شما ملاقات بکنیم، که ما گفته بودیم کجا، اینا گفتن در دبی ما میایم ملاقات میکنیم. بعد یکی از دوستان ما فرستادیم رفت در دبی با اینها ملاقات کرد. در اون ملاقات مطالبه ما این بود که اگر میشه برای خود من جایی در افغانستان یا در جای دیگه یک جای برای من پیدا بکنن که به منطقه نزدیک باشه، و اونها جواب داده بودن که ما این مسئله را حل میکنیم، یعنی میتونیم که برای حاجی جایی پیدا بکنیم هر جایی که دلش بخواد بدون هیچ شرط و شروطی، یعنی تضمین امنیت شخص حاجی را میکنیم، چه در افغانستان باشه چه در یکی از کشورهای نزدیک به ایران، ما میتونیم مستقرش بکنیم و تا اینکه خودش بتونه فعالیتاش رو بکنه. این بود که ما حرکت کردیم. اینا گفته بودن ما در اونجا یک پایگاه داریم، پایگاه مناس که در نزدیکی شهر بیشکک اسمی داره، در نزدیکی اون هست. در اونجا اون چون که گفته بودن نفر خیلی بزرگی میخواد بیاد و این نفرات خیلی کلان وقتی اگر بیان در کشوری دیگه بالاخره اطلاعات های دیگه مثل اطلاعات امارات یا دیگه این افراد را زیر نظر میگیرن که این شخص به این بزرگی، اشخاص رسمی بزرگ هستن، برای چی اومدن. ولی در اونجا چون که اینا پایگاه دارن این همچین تصوری پیدا نمیشه و این شخص خیلی شخص بزرگ، گفته بودن یکی از مقامات بلند نظامی هست که میخواد بیاد با حاجی ملاقات بکنه و همه چیزها را در اینجا تموم بکنه، که آیا میشه این ارتباطات را ارتقا داد یا نه، میشه به اینها دوام داد یا نه. ولی در بعد از این عملیاتی که انجام گرفت، بعد از این عملیات، این حادثه پیشین، بعد از این اینها در دبی گفته بودن ما میخوایم ملاقات کنیم و در این ملاقات اینها گفته بودن ایران فقط راه خودش را میره، این حرفی که اونا گفته آمریکایی‌ها گفته بودن در ملاقات دبی. و ما الان موضوع ما موضوع ایرانه، الان نه موضوع القاعده هست و نه موضوع طالبان. ولی این که ما بگیم الان ما برنامه نظامی داریم، نه. بعد اینا گفتن که رهبرای ما، یعنی سازمان ما که همون سازمان CIA باشه، اونا گفته بودن که این سازمان بیشتر درباره حاجی حساسیت دارن و هر نوع کمکی را برای شما، این را گفته بودن، هر نوع کمکی را ما میکنیم. و دولت ما به این نتیجه رسیده که ما هیچ راهی، هیچ گزینه‌ای در مقابل ایران نداریم غیر از این که باید در مقابل ایران بیستیم. و البته گفته بود که این که ما، این حرف این شخصی از یکی از مسئولین بلندپایه سیاسی بود که ما حمله نظامی به ایران بکنیم این خیلی مشکله، ولی ما برنامه داریم که تمام سازمان هایی که مخالف نظام هستن، تمام این سازمان ها را کمک بکنیم. البته اون سازمان هایی که پتانسیل و قدرت جنگ را دارند، نه هر سازمانی. و اونا گفته بودن که ما به این نتیجه رسیدیم که گروه شما، سازمان شما این قدرت را داره که بالاخره بتونه سیستم را، نظام را در منطقه به چالش بکشه و مشکلاتی براش ایجاد بکنه، و اگر هم همکاری های ما باشن، ما آمادگی داریم که شما را آموزش های نظامی بدیم، آموزش های امنیتی بدیم و هر کمکی ما حاضر هستیم با شما بکنیم، امنیت تلفن را براتون بگیم، روش های امنیت تلفن، روش های امنیت کامپیوتر و روش استفاده از دیگه ابزارالات، از تکنولوژی، اینها برای شما بگیم و کمک هایی هم که شما بخواید ما میتونیم به شما کمک هایی بکنیم و میخوایم در سطح وسیع بکنیم. چون که وقتی این صحبت ها را کرده بودم، وقتی من خواستم، من گفتم من همینطور نمیام، اگر شما واقعا هست همچین چیزی خب مشکل